این و اینو باید بعد از صبحونه بخورین باشه؟ من روی همه ی قرصا نوشتم که کدومشو باید صبح بخورین، کدومشو ظهر بخورین و کدومشو شب بخورین باشه؟ مریم، این برای توی دخترم. این چیه؟ خب یه مقدارش حقوقته و یه مقدارش هم برای خواهرت. به این چه خوشگله، رنگش خیلی قشنگه. این لباس خیلی به مریم میاد مگه نه مامان؟ مریم نه، فرح. من میدونم که تو اونو خیلی دوست داشتی، ولی دیگه باید اونو فراموش کنی. من اونو فراموش کردم مامان. خیلی خوشحالم که اون توی زندگیش خوشحاله. فقط نمیدونم چطور به زبونم. به هر حال بگذاریم. شما لباسای خودتو به هم نشون ندادی. خب قراره چی بپوشید؟ اون لباسی رو که توی عروسی مریم پوشیده بودم و میخوام بپوشم. ببخشید مامان، ولی نباید لباس قدیمیتون رو بپوشید. اما پسرم، ما مگر نداریم مامان جان. اصلاً یه کاری، فردا من و شما میریم خرید. من براتون یه لباس به سلیقه خودتون میخرم. باشه بابا بس کن. من یه عالمه لباس دارم. هر چی بخوای بخری اول باید برای همسرت بخری. مامان، شما برام از همه مهمترید. بعدش فرح. انشالله که خوشبخت بشی. ممنون پسرم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. نادان سی بولی سی